درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به ویدیو 131 شربت ذوق لخته خوش اومدین. حتما تا آخر ویدیو حضور داشته باشین چون راجع به شخصیت‌ها، بازیگرا و کلاً سریال میخوایم یه خورده صحبت کنیم و حرف براتون زیاد دارم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنین و حتما زنگوله رو هم روشن کنین. شخصیت‌های این ویدیو هیچ کدوم واقعی نیستن و فقط در داستان هستن. هیچ دخل و تصرفی در واقعیت ندارن. خب ما توی قسمت قبلی دیدیم که یائیس توی شایی نیلای داروی خواب‌آور ریخت و نیلای هم گیج شد افتاد زمین و به جای اینکه ببرتش بیمارستان نقشه ریخته بود و بردش خونه و یه مقدار لباسای نیلای رو آزاد کرد و ازش عکس گرفت و بعدم که نیلای به هوش اومد یه جوری وانمود کرد که انگار با نیلای رابطه داشته. نیلای هم شروع کرد به داد و بیداد کردن و با ناراحتی از خونه رفت بیرون. خانواده عبدالله خانم رفتن به باغ پدر باشاک و هر کدومم یه وری برای خودشون رفتن و دارن قدم میزنن. تونجای هم وقتی میبینه که الیف تنها مونده بهش میگه بیا با هم دیگه یکم قدم بزنیم و اینم یه فرصتی میشه که الیف از تونجای خوشش بیاد. یائیزم دائم به نیلای زنگ میزنه تماس میگیره و میگه ساعت 5 باید بیای کافه با هم دیگه صحبت کنیم وگرنه با این عکس‌ها آبروتو میبرم. امیرم چیمنو برده بوده به یه پانسیونی و اونجا اقامت کرده بودن. تو زمانی که امیر نبود پلیس میریزه و آدمای اونجا رو میگیره. گویا اون پانسیون مال زنای بیزینسی بوده. چیمنم با خودشون میبرن و عمر و آذرخش متوجه میشن از این قضیه. خانواده عبدالله خانم تو راه برگشت از عکسای چیمن که توی فضای مجازی بوده متوجه میشن و با امیر تماس میگیرن و همشون میرن جلوی کلانتری. اونجا یه دعوای خیلی شدیدی بین آذرخش و سالکین که دائم طرفداری پسرش رو میکرده و بدون اینکه بفهمه چی شده قضاوت چیمن رو میکرده رخ میده. وقتی که سالکین به چیمن حرفایی بدی میزنه با سیلی آذرخش مواجه میشه. همین میشه باعث گیز و گیزکشی بین چیمن و آذرخش و الیف و از هم دیگه جداشون میکنن و چیمن هم به خونه مادرش میره و به امیر میگه من تو رو ترک کردم. ساعت 5 میشه و نیلای به کافه میره. یائیز عکسای بیشتری رو میذاره جلوی نیلای و بهش میگه باید با من ازدواج بکنی وگرنه این عکس‌ها رو فردا شب میارم توی خونتون و پخش میکنم. در واقع با هوش مصنوعی یه سری عکس درست کرده بوده که مثلا نیلای هم راضی بوده به اون ارتباط. توی قسمت جدید میبینیم که حالا دیگه ماه رمضان تموم شده و کار حاج الهامی هم توی استودیو تموم شده. اصیل یه جورایی مؤدبانه اخراجش میکنه. وقتی حاج الهامی داره وسایلش رو جمع میکنه متوجه میشه یه نورسما و اصیل دارن با هم دیگه بحث میکنن. اصیل به نورسما میگه چون اون آتیشی که نسبت به من داری رو نتونستی خاموش کنی حالا داری باعث نابودی خودت و اطرافیانت میشی. اینو حاج الهامی میشنوه و وسایل از دستش میفته و با اصیل درگیری شدیدی بینشون برقرار میشه و به نورسما هم میگه دیگه نباید اینجا کار کنی. این دختر جدیده یودوم که دستیار شده متوجه میشه که بین نورسما و اصیل یه چیزایی بوده. نیلای توی راه برگشت میخواد خودشو توی رودخونه پرت کنه ولی وقتی که میبینه حیات عکس بچهش رو براش میفرسته مصمم میشه که هر جوری شده برای بچهش مادر بهتری باشه. از این ور چیمن به خونه مادرش میاد و آذرخش هم مثل همیشه با توپ پر رفتار میکنه. خانواده عبدالله خانم که وارد خونه میشن سالکیم دوباره شروع میکنه بد و بیرا گفتن به چیمن. امیر که حتی تا این لحظه قضیه ورشکست شدنش رو نگفته بوده مجبور میشه که عنوان کنه و بعدم تقصیر رو میندازه گردن فاتح که آره ما بقیه پولم هم این به من گفت که بزن توی کار کریپتو حالا از دستم رفته. در واقع ورشکستگیش رو میندازه گردن فاتح. وقتی هم که همه فاتح رو شماتت میکنن باشاک میگه ما وقتی که میخواستیم بریم خونه باغ امیر به فاتح زنگ زد و ازش تشکر کرد. فاتح هم بهش گفت پولتو بکش بیرون. چرا همتون افتادین رو شوهر من؟ این وسط از اینکه عبدالله خان به فاتح میگه که بابا این پسر بیچاره یکم پول داشته و حالا تو باعث شدی که از دستش بره، سالکیم ناراحت میشه. میگه تو چرا به بچه من میگی بیچاره؟ حالا برسیم به عروس جدید سریال که از همون شب اولی که وارد خونه آسوده شد چشمش خونه رو گرفت و
حالا هم نشسته داره قهوه میخوره و به عایشه خدمتکار اونجا دستور میده که منوی غذا رو بیار من ببینم چیه. آسوده وقتی وارد خونه میشه و این رفتارا رو میبینه، مؤدبانه به زن عابدین میگه که تو اومدی اینجا توی کار خونه کمک کنی. زن عابدین رو میشونه سر جاش. چیمن ناراحت و گریه میکنه. آذرخش عصبانی و از اونورم اصیل سعی میکنه که یه تکذیبیه برای موضوع چیمن به رسانه ها بده. سالگین بعد از اینکه نمازش تموم میشه به عبدالله خان یادآوری میکنه که بچه‌هام برای من از همه چیز مهمترن. تو هی دائم بهشون میگی بیچاره و دست کم میگیریشون. عبدالله خانم برای اینکه دل زنش رو به دست بیاره میگه من بدهیای امیر رو میدم و حمایتش میکنم. سر میز شامم بین فاتح و امیر سر اتفاقاتی که افتاده بحث میشه و وقتی هم که عبدالله خان جریان کار کردن امیر و مدیر روابط عمومی شدنش توی شرکت عنوان میکنه، فاتح خیلی ناراحت میشه. سالگیمم به پسرش اشاره میکنه که دست باباتو ببوس. چیمن سر شام قضیه این که امیر میخواسته خودش رو حذف کنه رو عنوان میکنه و یکم راجع به این صحبت میکنه. عمر میگه حالا که تو موندی من برم. دلش میخواد آذرخش بهش بگه نرو بمون پیشمون باش. ولی آذرخش مثل همیشه راه منطقی رو انتخاب میکنه و میگه هر جور که صلاح میدونی. آسوده و اصیل متوجه زیادی خواهیای زن عابدین شدن و زن عابدین هم خودش متوجه نیست که کجاست و داره چیکار میکنه و دائم به عابدین غر میزنه که چرا یه اتاق کوچیک به ما دادن. الهامی هنوز سر حرف خودشه که نورسمان نباید بره توی اون شرکت اصیل کار کنه و توی خونه بشینه و خطاطیاش رو انجام بده. امیر نصف شب میخواد بره دنبال چیمن و سالگیم هم حالا که کتک خورده حق به جانب شده و وقتی باشاک طرف چیمن رو میگیره کم مونده که سالگیم بهشون بگه شما از این خونه برین بیرون. وقتی هم متوجه میشن که نیلای توی خودشه ازش سوال جواب میکنن و سالگیم میگه شاید با مادرش مشکل داره. نیلای در جواب سالگیم میگه من اگه بخوام حرفی بزنم به نفع شما نمیشه و بلند میشه میره. بعد از شام وقتی که اصیل و عابدین دارن راجع به سفتاب و عشق فراموش نشده اونا صحبت میکنن، زن عابدین هم این حرفا رو میشنوه و میفهمه که یه عشقی تو زندگی شوهرش بوده. وقتی امیر میاد جلوی خونه آذرخش همه با همدیگه دچار مشکل و عصبانیت و بگو مگو میشن و نمیذارن چیمن دوباره برگرده پیش شوهرش. الیف هم که دوباره دچار عشق شده داره فایلای تونجایی که پیش آذرخش مصاحبه کرده بود و گوش میده و به مادرش هم پیشنهاد میده که به خاطر تشکر از تونجای حالا بیایم ما اونو توی خونمون دعوتش کنیم. وقتی فاتح و باشاک با هم تنها میشن، باشاک به فاتح هشدار میده که مراقب کارش باشه. حالا هم که سالکی مغز عبدالله خان رو شستشو داده و پسر خودش رو مدیر کرده. یائیز دوباره نیلای رو تهدید میکنه که اگه قضیه ازدواج رو مطرح نکنی میام تو خونتون و تو رو از پدر شوهرت خواستگاری میکنم. صبح نیلای بیدار شده و اومده توی سالن غذاخوری. میبینه که عکساش دست همه داره رد و بدل میشه و همه بهش توهین میکنن و میگن این چه کاریه که کردی؟ با داد و بیداد از خواب بیدار میشه و میبینه که واقعیت نداشته. وقتی که نورسما دوباره راجع به کارش با الهامی صحبت میکنه، الهامی اون حرفی که از اصیل شنیده رو میزنه تو صورت نورسما و بهش میگه اون چه منظوری داشت. نورسما هم به خاطر اینکه قضیه عشق و عاشقیشون لو نره یکم کوتاه میاد. اصیل وقتی که میبینه واقعا نورسما سر کار نرفته بهش زنگ میزنه و وقتی که میفهمه اون میخواد واقعا استعفا بده خیلی ناراحت میشه و هر دوشون تقریبا توی حالت گریه گوشی رو قطع میکنن. یودوم هم شروع میکنه به نقشه کشیدن. میاد داخل و به اصیل میگه حالا که اسپانسر برنامه منو نپذیرفته شما خودتون مثل برنامه آذرخش برنامه منم اسپانسری کنی. اصیل بهش میگه آذرخش یکی از دوستای منه، تو خودتو با اون مقایسه کردی؟ برو به کارات برس. توی شرکت عبدالله خان وقتی که عمر متوجه میشه که امیر رو آوردن مدیر کنن یکم با برادرش بحثشون میشه و سر زناشون به همدیگه میپرن و بگو مگو میکنن. در واقع فاتح و عمر توی یه تیم قرار میگیرن. فاتح وقتی که با امیر تنها میشه بهش میگه به من گفتی که به خاطر تو ورشکست شدم. به لطف مادرت مدیر شدی. این مثل اینه که تو روز کودک بهت جایزه داده باشن. از قبل بهت بگم که اینجا قرار نیست که پیشرفت کنی. اولوی پدر الهامی
که همه قراراش با آسوده با شکست مواجه می شده، حالا آسوده رو آورده پیکنیک. براش کباب زده، اما از دست روزگار اونجا هم آسوده یکی از کارمندای سابقش رو میبینه و اونم بهش میگه شما هم کارمندتون آوردین اینجا؟ چون که منم با رئیس اینا اومدم اینجا. همین میشه که این برنامه هم میخوره تو ذوق الهوی. زن عابدین تمام عکسای سفتابو از کانال مجازیش پیدا کرده و حالا مغازش هم پیدا کرده اومده اونجا که یه شاخ و شونه‌ای بکشه. ولی سفتاب خودشو نمیبازه. میگه من ممکنه که یه اشتباهو 4-5 بار تکرار کنم، ولی با شوهر تو کاری ندارم. اگر خیلی خوشی برو سر زندگیت. وقتی که نیلای هم میاد مغازه و سفتاب بهش جریان زن عابدین و اینجور چیزا رو تعریف میکنه، نیلای به مادرش میپره که تو اصلا به من اهمیت نمیدی، نمیگی که من چند روزه چرا برای چی مریضم و نمیام و ناراحتم، همش راجع به عابدین و اینجور چیزا با من صحبت میکنی. من مثل تو برای پسرم مادری نمی کنم. من مادر خیلی بهتری میشم. من از تو خیری ندیدم. تو اگر من پولدار نبودم هیچ وقت به سراغم نمی اومدی. سفتابم خیلی بهش برمیخوره. بعد از رفتن نیلای میگه اینجا دنیای رنگی نیلای هستش. من دیگه اینجا نمیمونم و اصلا من اینجا چیکار دارم؟ تونجایی به خونه عبدالله خان دعوت شده. برای همه خانمای خونه گل خریده. اما الیف فکر میکنه که خب اون به خاطر اینکه فقط برای من گل نخره برای همه خریده. از اونورم چیمن و امیر دارن تصویری با همدیگه صحبت میکنن و گویا که اصلا امیر متوجه این نیستش که چه کاری در حق چیمن انجام داده. چیمن بهش میگه من نمیام اونجا زندگی کنم. اگر میخوای با من زندگی کنی بیا اینجا بمون. سر شام الیف خیلی سعی میکنه که توی چشم باشه ولی هیچ فایده ای نداره. تو اونجای متوجه سکوت نیلای میشه و بهش میگه یه روز با پسرت حتما بیا به باغ ما. توی این قسمت ما یه پسر 15 ساله‌ای رو داریم که روز تولدش پدر و مادرش بهش میگن ما تو رو به فرزندخوندگی گرفتیم و حالا پدرت نه، ولی مادرت رو پیدا کردیم و اون داره توی استانبول زندگی میکنه. اصیل از غم نورسما توی شرکت مونده و داره مشروب میخوره. عابدین هم پیششه ولی وقتی که میخواد ترکش کنه میبینه که یودوم توی شرکته. بعد از رفتن عابدین یودوم با یه پیتزای گنده میاد سراغ اصیل و از این فرصت سوء استفاده میکنه و میگه من اینجا موندم که تو رو آروم کنم و شروع میکنه به بوسیدن اصیل. خب اصیلم که بدش نمیاد و از این موضوع استقبال میکنه. صبح نورسما زودتر از اینکه همه کارمندا بیان میخواد وسایلش رو جمع کنه از توی شرکت اصیل. در نیمه باز اتاق اصیل رو میبینه و میره جلوتر. ولی وقتی که خیلی نزدیک میشه صحنه‌ای رو که نباید ببینه رو میبینه. در واقع یودوم هم خودش رو به خواب زده بوده. نورسما از خودش تعجب میکنه که این چه احساساتیه که به سراغش اومده، چرا الان داره گریه میکنه. موقعی که توی دستشویی داره صورتشو میشوره با یودوم مواجه میشه و یودوم سعی میکنه که بهش بفهمونه که آره اصیل به هم خط میداده و ما هم دیشب و با هم گذروندیم، لطفاً به آذرخش خانم اینا چیزی نگو. بعدش هم با 2 قهوه میاد سراغ اصیل و این عنوان میکنه که آره نورسما رو تو دستشویی دیدم و داشت گریه میکرد. الیف که از شام دیشب متوجه شده بوده که تونجای توی رژیم سالم خوری و اینجور چیزا هست و غذاهای چرب و چیل سالکین به مزاقش خوش نیومده، یه سری غذای سالم براش سفارش داده و فرستاده به شرکتش. تونجای هم برای تشکر به الیف زنگ میزنه و الیف از پیش مادرش رو با شاک بلند میشه میره توی حیاط صحبت کنه. با شاک هم که توی این مدت به رفتارهای الیف شک کرده بوده میره صحبتاشو گوش میده. ولی وقتی که با الیف رو در رو میشه به روی خودش نمیاره و فکر میکنه که دچار توهم شده. عبدالله خان میاد قضیه کار کردن امیر توی شرکت و با سوده در میون میذاره و اینکه دیروز چه اتفاقی بین آذرخش و سالکیم افتاد و آذرخش رو مقصر میدونه. ولی آسوده بازم براش روشنگری میکنه که این وسط سالکیم هم یه مقداری تقصیر داشته و عبدالله خانم باید یه مقدار با چشم بازتر قضیه رو ببینه. نورسما و الهامی به شام خونه عبدالله خان دعوت شدن. سر شام راجع به کار نکردن الهامی و نورسما توی دفتر اصیل صحبت میشه و سالکیم هم داره پرواز میکنه از این قضیه. میاد در گوش الهامی میگه
صندوق عقب ماشینتون رو پر از مواد غذایی کردم. بعد از یکم گپ و گفت وقتی متوجه سکوت نیلای میشن و ازش سراغ میکنن که چرا هیچی نمیگی، چند روز حالت بده، نیلای سکوتش رو میشکنه. میگه من میخوام ازدواج کنم. عاشق یه نفر شدم. عاشق یائیز شدم. سالکیم شروع میکنه به شلوغکاری که آره اگه ما میگفتیم اونجوری با ما اینجوری رفتار میکردی، حالا بفرمایید تحویل بگیرین. نورسما و باشاک همه رو به سکوت و گوش دادن دعوت میکنن، اما فاتح و عبدالله خانم خیلی عصبانی میشن. الیف هم که اون وسط موش میدونده فاتح بهش میپره و امیر و فاتح هم با همدیگه دعواشون میشه. درست همین موقع پسر آلمانی وارد میشه و میگه من دنبال مادرم میگردم. حالا همه موندن بین 4 زنی که اونجا حضور دارن و اینکه مادر این پسر کیه. خب امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشین و دوست داشته باشین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما ویدیو رو لایک کنین، چون لایک و سابسکرایب کردن شما به این کانال جدید خیلی کمک میکنه. خیلی از شماها منو توی اون یکی کانال به یاد دارید و فقط با صدای من آشنا بودین، ولی تصمیم گرفتم که از این به بعد توی ویدیوها خودم هم حضور داشته باشم، یکم راجع به شخصیت‌ها صحبت کنم. توی ویدیو دیدیم که یائیز اومد توی چایی نیلای داروی خواب‌آور ریخت و بیهوشش کرد و برد خونه و حالا یه چند تا عکس هم گرفت و با هوش مصنوعی هم یه سری فایل درست کرد و تهدیدش میکنه. نیلای اگر همون نیلای سابق بود که با پنبه زندگی میکرد و پشتوانه‌ای به یه آدمی داشت که واقعا مادرش حساب میشد، هیچ وقت نمی آمد تن به ازدواج با یه همچین آدمی بده. ولی نیلای الان توی وضعیتی هستش که هم از طرف مادر خودش هم از طرف خانواده هیچ حمایت و ساپورتی نداره. یعنی مادر واقعیش به اندازه پنبه ساپورتش نمیکنه. تصمیم میگیره که حالا خودش رو حذف کنه، نمیتونه و میگه که حالا به خاطر این که من زنده بمونم، حداقل بتونم سرپرستی پسرم رو داشته باشم، بیام با این آدم ازدواج کنم. وگرنه اگر همون نیلای سابق بود هیچ وقت این کارو نمی‌کرد. این سریال شوک‌های خیلی زیادی داشته تا حالا. قسمت آخر 130 شوکی که داشت اون سیلی بود که آذرخش به هر حال زد تو صورت سالکین. و من از یه چیزی خیلی تعجب میکنم. یعنی شخصیت امیر یه شخصیت خیلی ضعیفیه به نظر من. حتی تا اون لحظه هم سکوت کرد و نگفت که مقصر من هستم، آقا من اومدم ورشکست شدم، این دختر رو برداشتم بردم گذاشتم توی یه پانسیونی که حالا زنهای اونجا بودن که دستگیرشون کردن. حتی تا اون لحظه هم اینو نگفت. حتی وقتی هم رفتن خونه باز نمیتونست اینو بگه. آخرم ورشکستگیش رو انداخت گردن فاتح. سلماز خانم و آذرخش یه حرف خیلی قشنگی به چیمن زدن. گفتن مردی که تو رو توی اون پانسیون رها کرده رفته ازش مرد زندگی واقعا در نمیاد. و ما آذرخش رو فکر میکنیم که خیلی داره تون میره، خیلی جاها شاید خیلی همون دوستش نداشته باشیم این اخلاق تون رویشو، ولی آذرخش اون پایان خط رو همیشه میبینه و به بچه هاش میگه درسته که مادر و پدر باید سازنده باشن. عامر بهش گفتش که ما مادر و پدر هستیم، باید سازندگی داشته باشیم، اما آذرخش گفت نه، دختر من با این زن و اون پسر نمیتونه دیگه بسازه، من بیشتر از این نمیخوام ضربه بخوره. شوک آخر سریالمون میرسه به اون پسری که دنبال مادرش بود. مثل حاج زنبور عسل از آلمان اومده به ترکیه که حالا مادرش رو پیدا کنه. 4 زن اونجا ما داریم که میتونه مادر این پسر باشه. من میدونم اون زن کیه ولی الان بهتون نمیگم برای اینکه سورپرایز قسمت بعدی از بین میره. و اینکه حالا اون زن توی گذشته خودش چی براش گذشته که این بچه رو رها کرده، باید ببینیم که چی میشه. قسمت قشنگ سریال میرسه به ارتباط فاتح و باشاک. درسته که از اول ارتباط خیلی خوبی با هم نداشتن، همش کلکل داشتن، ولی بهترین قسمت های سریال جاییه که سکانس های اونا گرفته میشه. امیدوارم از این سکانس های قشنگ بیشتر داشته باشیم. راستی یه چیزی بهتون بگم،
اینکه خیلیاتون حالا تو کانال قبلی بیشتر گفته بودین که چرا خود ویدیو رو نمیذاری. من واقعا خیلی دلم میخواد که این کارو بکنم ولی نمیتونم، به خاطر اینکه حق نشر ویدیو رو من ندارم. یوتیوب یه سری قوانین داره که ما باید اجراش کنیم. من نمیتونم بیام خود سریال رو براتون پخش بکنم، نمیتونم بیام دوبلش رو پخش کنم. توی این کاری که دارم انجام میدم براتون ویدیو رو ضبط میکنم، واقعا دارم صد خودم رو میذارم. ببینید هر ویدیویی که من دارم میگیرم برای من 2 روز کاری زمان میبره تا بیام مثلا ویدیو بگیرم، وایس بگیرم، ادیت کنم، حالا آپلود بشه و اینا. حالا همون دیدن سریال و روایتش هم هست. 2 روز برای من وقت میبره. اینه که خواهشاً از من نخواین که خود ویدیو رو بذارم، چون اگر میتونستم حتما این کار رو میکردم. از همراهی شما متشکرم، از اینکه ویدیوها رو میبینین، از اینکه حمایت میکنین. ممنون از شما. تا ویدیو بعدی.